اومدیم با یه ماشین طلایی که توی قلب آلمان هم تولید میشه. این ماشین یک از 500 و 606 اسب بخار داره. پورش 911. نه فقط 911 توربو اس اکسکلوسیو سریز. جان تو من گفتی قیمت نو این ماشین 6 سال پیش 260,000 یورو بوده. الان تو چرا این ماشین رو که دست دومم هست و 5000 کیلومتر هم رفته 340,000 یورو گذاشتی برای فروش؟ مهران جان بذار امروز ماشین رو یکم بهت توضیح بدم. بندازیمش تو اتوبان باش برونیم، آخر ویدیو بهت میگم چرا. خب بچه‌ها من بعد اینو بهتون بگم، من اصلا فن پورشه نبودم. امید جان تو تا الان چند تا پورشه داشتی؟ خیلی، یعنی 100 تا دیلی بیشتر. که سوار بشی نه برای فروش. 911 یعنی 911 واسه زیر پام هیچ وقت. پانامرا داشتم، کاین داشتم، ولی 911 هیچ وقت نداشتم. چرا 911 نداشتی؟ ببین خیلی 911 رو دوست دارم. ببین من زیاد پورشه باز نیستم، یعنی مثلا من بیشتر با ماشین فراری یا لامبورگینی و اینا حال میکنم. پورشه واسه من اوکیه، ولی مثلا واسه آلمانیا اصلا دین پورشه، یعنی واسه آلمانیا هیچ بالاتر از پورشه نیست. برعکس تمام پورشه ها این پورشه خیلی فرق میکنه با تمام پورشه ها. اگه گفتی چرا؟ اکسکلوزیو سریس. ببین معمولا پورشه ماشینای خیلی لوکی میسازه، یعنی ماشینای پورشه واقعا حرف ندارن، پرفکتن، یعنی هم پرفورمنس ماشینشون هم کیفیت ماشین، ولی ریختشون همیشه یک کم لوکی تره از ماشینای مثلا فراری یا لامبورگینی. خب کمتر شو آفن این ماشینا. این ماشین البته برعکسه، این ماشین کاملا شو آفه، اصلا میبینی همش طلاییه. به خاطر رنگشه؟ نه فقط به خاطر رنگش. ببین از کجا شروع بکنیم؟ ببین رنگش که طلاییه، خودت میبینی زرد نیستش، طلاییه. بعدش کاپوت ماشین برعکس 911 معمولی کاربون فایبره. این اصل کاربونه که بعداً طلایی رنگ میشه، یعنی اگه اینو رنگش نکرده بودن تمام کاپوت ماشین این شکلی بود. یعنی کل کاپوت کربونه. خب بعد اومدن کربن رو رنگ کردن که طلایی بشن. این رنگ حتی از کربن هم خفن‌تره. یه نگاه بنداز، سقفش هم همینطور. سقفش هم همینه. سقفش هم همین خطو داره. این سقف ماشین کاربون فایبره. آره همش سقفش کاربون فایبره. اوه کل سقف و کاپوت ماشین کربن بوده. نگاه کن واسه عقب ماشین ادامه داره. این خط اینجا باریک‌تر میشه، رو کاپوت موتور نوشته اکسکلوسیو سریز و این بالم در میاد، یعنی بلند میشه در حال روندن. چه خفن. آره بعد چجوری بلند میشه؟ هر وقت بخوای بلند میشه، نه هر وقت نخوای. بچه‌ها دیزاینش ولی خیلی خفنه، خیلی باحاله. بعد این ماشین خیلی چیزای مخصوص داره. ببین کربن کلا. آره این که هوا میره تو کاربون فایبره، آینش کاربون فایبره، حتی اینجا نگاه کن این یه ذره حتی اینجاش هم کاربون فایبر کردن. حالا چیزی که خیلی جالبه ترمزهای ماشین که سرامیکه. بعدش این رینگو که میبینی اینم حتی اول طلاییش میکنن. آره بعد که طلایی شد دوباره مشکی رنگ میزنن روش. بعد یه چیزی که برای من جالب بود امید نگاه کن این لوگوی پورشه است. خب بعد این حکاکی شده، خیلی کیفیتش بالاست. مثلا من همین رو دیدم پشمام بیاد. من دیگه پشم ندارم. نه داری میدونم. اینم دیگه دقت کن، به این میگن سنترال لاک، یعنی به آلمانی میگن سنترال فشلوس. یعنی این رینگا با پیچ سفت نشده. این فقط یه دونه اینطوریه که با ابزار مخصوص هم میخوای که بازش بکنی. تو که تو بازار رینگ و اینا هستی این انقدر آسون نیستش باز کردنش. پس من هماهنگ کنم ابزار مخصوص بیارم بچه‌ها. اوکی مشکلی نیست. بعد این شب ماشین رو بیرون میذاری دیگه تو خیابونه نه؟ ما تو نمایشگاه نه، همیشه تو نمایشگاه. تو بچه‌ها بگو تو نمایشگاه ماشین. ببین مهران جان بیس این ماشین یه پورشه 911 نسل 991 توربو اس، موتورش 3.8 با 6 سیلندر و بیس ماشین بیس موتور 581 اسب بخاره. این ماشین ولی موتورش از خود کارخونه پورشه، چون که توربو اس اکسکلوسیو سریز هستش تقویت شده به 606 اسب بخار. چقدر خفن. بچه‌ها دیزاینش من خیلی دوست دارم، حتی این پایینم کاربون فایبر داری. آفرین. بعد خیلی خوشگله دیزاینش، مخصوصا پشت ماشین. پشت ماشین دیفوزور ماشین اگزوزاش فرق میکنن. بعد این خیلی باحاله. پورش 911 توربو اس. این خیلی خوشگله. این یعنی پول. آره دیگه بالاتر توربو اس هیچ وقت نیست. این توربو اس این دیگه اندشه. میدونید بخوای سفارش بدی ماشین. یه چیزی که خیلی جالبه برا من و تا حالا ندیدم اینه که اگزوز رو میبینید بچه‌ها، پایینش رو میبینید یه جوری حالت شیار داره. تا حالا من ندیدم. تو دیده بودی؟ آره دیده بودم. جدی؟ حالا نمیشد نگیزایمون نکنید. زیاد دیدم. ایتورینا کات بزن.
امید جان بیا بریم موتور ماشین رو چک کنیم. آری بریم جلو. نه من اینو میدونم. وایسا پورشه 911 جلوش موتور نداره. دقیقاً. مثل لامبو. البته الان به بچه‌ها نشون میدیم چیزی تو تمام پورشه 911 که هستش موتور رو نمیتونی ببینی. حالا اینو میزنیم بالا بهت نشون میده. من دو تا هواکش دارم میبینم. میشه انگشت بکنم توش؟ بکن توش راحت باش. دیگه عادت کردم به این کارات. نه انگشتم جا نمیشه. نمیخریمش. انگشتم جا نمیشه. وایسا خیلی گوگلیه. بی دو نفر رو باز کنه. خیلی سنگینه. آره خیلی گوگلیه. همین موتورشه؟ مهران من فکر کردم 260,000 یورو پول دادی حداقل یه جک گذاشتم وای میسه من چه میدونم. فقط تو همینو از موتور میبینی ها. اینجا نوشته توربو اس 3.8 آره اکسکلوسیو پاور کیت. بعد همینم کربونه. خیلی جالبه. همینم کربن فایبره. اینجا روغنو میتونی چک بکنی، اینجا آبو و همین. دیگه موتور رو نمیبینی. میدونی من یاد چی میندازه؟ کارت گرافیک 4090 اوسی. آره این واقعا شبیه کارت گرافیک پی سی میمونه. این برای چیه؟ نگاه کن بهت توضیح بدم. از اون سقف میبینی؟ یکم رفته تو رفتگی داره سقف. از اونجا با ارودینامیک باد میاد از این میره تو، بعد از اینجا میره پایین که موتور رو خنک نگه داره. بعد نمیشه اینجا یه پنکه گذاشت؟ میشه بخوای میشه. آره واسه تو ایدهشو بدم به شرکت پورش. حالا ندادی. ما پنکه زیاد داریم. کولر آبی هم. بچه‌ها این نکته منفیش اینه که وای نمیسه. چرا وای نمیسه؟ باید معمولا وایسه. این کمک هاشن که فکر کنم دیگه خوب کار نمیکنن، باید عوض شه. آره 5000 کیلومتر رفته. همینو میگن پورشه. آره. شاید هم خیلی سنگینه واسه همینه. خیش بریم واسه صندوق عقبش که صندوق جلوه. بریم برای صندوق جلوش که صندوق عقبه. امید جان خیلی بزرگه. اوکی. یه چیزی که مهمتر نگاه کن کربن فایبر. اینجا کاپوتو ببین همش کربن فایبره. کلا کربن فایبره. بعد ببین این چقدر جالبه. مثلا بچه‌ها این برای وقتایی که ماشین حالا خراب میشه که البته پورش که هیچ وقت خراب نمیشه. اگرم خراب بشه کلا موتور عوض کنی. یه مثلث شبنواس میذاری بغل خیابون. ببین دست منو میبینی تا اینجا میره تو. تازه مشت نکردم. آره دست تا اینجا میره داخل. خیلی جا داره. و اینم در نظر بگیر دلیل اینکه صندوق جلوش اینقدر جا داره چون که همزمان صندوق عقبم هست. مهران جان تا الان پورش 911 توربو اس سوار شدی؟ نه. بهت قول میدم این ماشین پرفکت ترین ماشینی هستش که تو عمرت سوار شدی. بچه‌ها امید همین الان در ماشین رو باز کرد. امید ببین میخوام بهت بگم شاید من تجربه دارم در عرصه ماشین. چی میگن بهش؟ تکنولوژی. انگلیسی حرف زدی؟ انگلیسی بود. تو به من همیشه میگی فارسی حرف بزن، خودت انگلیسی حرف میزنی. نه دیگه وقتی که میخوام چوسیو بذاره انگلیسی قاطیش میکنم. خوبه جواب. من یه اطلاعی راجع به پورش دارم و بعد اینو میخوام بهت بگم. این ماشین اکسکلوزیو سریز خب همه جاش گفتم بهتون کربونه و رنگ بیرونش طلاییه. الان اولین نکته‌ای که من فهمیدم اینه که نگاه کنید حتی دوخت داخل ماشینم اینجوریه. این توی کربن فایبر. این کربن الان؟ آره این کربن فایبره. اوه بچا اینم کربونه که رنگ اینم طلاییه، اینجام طلاییه و همه جاش طلاییه. صندلی‌ها طلاییه از تو. خیلی خفن. کاش تیپامون هم طلایی می‌کردیم میومدیم. یه ساعت طلایی مینداختیم امروز. ساعت من گوشتیه. می‌دونی چجوری من ساعت نگاه می‌کنم؟ گاز می‌گیری؟ نه بی نزدیک. از طریق این من میدونم که ساعت چنده. اوکی. با موام. چون که صبح باد کمه، مثلا اگه باد نباشه میدونم 6 7 صبح. دم ظهر باد زیاده. از کجا میدونی که شب شده؟ چون که تو آخر روز همیشه پشمات میریزه. نه شب بابا نمیدونم. من واقعا بهت میگم چجوری میدونم شب شده؟ اگه خالمو ندیدم. میدونی تاریکه. اونجا یه پلاک سمت راسته که شماره ماشینم زده، چون که 1 از 500 اینجا نوشته که دقیقاً شماره چنده. دقیقاً نوشته که این ماشین 167مین از 500میه. یعنی خیلی خفنه. تو فکر کن تو دنیا چقدر آدم هست، چقدر پورشه باز هست که فقط 500 تاشون تونستن این ماشین اینطوری بخرن. راست میگه اینا. یعنی این شانس از پورشه گرفتن که این ماشین رو بخرن. ولی امید این ماشین به درد من و تو نمیخوره. شاسی بودن نیاز داریم. من دلا شدم اینجوری ازن. مهران جان دوستم یه چیز رو توضیح بدم. دقت کردی تو پورشه ها همیشه سوئیچ ماشین سمت چپه؟ خب میدونی چرا؟ ببین این قدیما اینطوری بوده که واسه مسابقه ماشین خب همه واسه اول مسابقه تو ماشینا نمی‌نشسته. مثلا 50 سال پیش خب راننده کنار پیست وای میسادن و استارت که میگفتن همه باید میدویدن تو ماشیناشون و کلیدو مینداختن تو سوئیچ و به خاطر همین قفل ماشین انداختن چپ که راننده که میپره تو ماشین نخواد تازه مثلا کلیدو وقت اینجا بندازه، میپره و استارت میزنه و اینو دیگه نگه داشته پورش. همین گفتم بهت بگم. الان یه ساعت گفتی همین بود. بهت بگم که بدونی. چیزا یکم رفت بالا دیگه الان. نه ولی برام خودش الان جالبه. اونجا میدونم اولین چیزی که من بهش فهمیدم چی بود؟ اینکه کاست میخوره. نه اول اصلا من خواستم نق بزنم میگم کیفیت این خوب نیست. بازی شله. آره بعد اومدم گفتم خب بعد یه چیزی داشته باشه، نمیتونم بگم فقط شله. یه فشار دادم دیگه باز شد. همونجا بود تصمیم گرفتم دیگه زیر نزنم.
یس پورشه. دیدی اینجا کاست میخوره؟ این کاست مطمئنی؟ این کاسته. این سی دیه، این کاست دیگه. این کاست نیست. پس چیه؟ این بعد کابل آوکس و اینا زیرش باشه. دقیقاً. حال کردی خدایی. اولد اسکول در آوردنش. این شکل جایی که مثلا کاست رو معمولا بعد هول بدید. تجربه کردم کاست چیه؟ من جان نگاه کن، من این اسپویلر ماشین میاد بیرون، تو یه کاری بکن. پیاده شو، من میزنم روی این دکمنت و فقط جلوی ماشین رو نگاه بنداز. آره. اوکی، لتس گو. قبل از اینکه ما این اسپویلر رو ببریم بالا، یه ساوند چک هم بکنیم. امید، ببینم شعار می‌کنیم. واو. ببین موتورش هم سردا ولی خیلی خفنه. سفید شلوارا. بزن. من همیشه از بچگی دوست داشتم دستم بزنم جلو اگزوست، خیلی حال میده. بچه‌ها الان ببینیم که اسپویلر ماشین چطوری باز میشه. چقدر باحاله. خودش خیلی باحاله. حالا برو جلوش رو نگاه بنداز. الان میخواد بوق بزنه. او چقدر خفن. قدرت خدا رو میبینید خداییش. خیلی باحاله. مثلا از پارکینگ جایی میخواید برید بیرون، خیلی راحت اینو میتونید جمع کنید که جلوی ماشین نخوره به کف زمین. ساوند سیستم ماشین بورمستره و حتی میبینی حتی اینجا تو صندلی‌هاش هم دوخت شده توربو اس با دوخت طلایی. این پشتم همچنین، مثلا این پشتم که اکثرا کسی نمیشینه اونم همین جوریه. حتی سقف ماشین رو نگاه بنداز، حتی اینجا استراکچر طلایی هم میبینی. حتی کفی ماشینم. بچه‌ها این یه کفی ماشینه. نگاه نوشته پورش، بعد اینجا دورش چرم، اونم طلاییه. امید جان زیاد صحبت کردیم، سوار شو که بریم برای تست ماشین. امید جان قراره که یه دور خفن بزنیم با این ماشین با پورش 911 توربو اس اکسکلوسیو سیریز. اکسکلوزیو سیریز. آره همین. یس. شماره 167 از 500. از 500. عجب استارتی. آقا بریم ببینیم که سواریش چطوریه. امید البته خب نمیتونم اینو بگم ولی خیلی خوشگله. پورشه است دیگه. واسه همه بچه‌ها یه چیزی که خیلی مهمه، این خب پورشه مال آلمانه. آره. اسمش آلمانیه. ما هم آلمانیم. بخوان بچه‌ها درست اسم این ماشین رو بگن باید بگن پورشه. پورشه نه، پورشم نه. پورشم نه، پورشه. آلمانی میگن پورشه. پورشه. خب بچه‌ها ما اینجا دو تا دکمه داریم. امید جان این برای چیه؟ واسه بال عقبه که بیاد بیرون و فرانت اسپویلر ماشین. بعد این چیه؟ این لیفت ماشینه که ماشینو بالا پایین می‌کنه. اوکی جلو و عقب. بعد الان اتوماتیک استاپیم درسته؟ ESP هم که الان خاموشه. PDCC چیه؟ این واسه فنرهای ماشینه که محکم‌تر شه. نه دیگه همینجوریش محکم است. به به ببین قشنگ ما کف خیابونیم. قشنگ کف خیابونیم. انگار لامبو سوار شدی. من احساس می‌کنم رو آسفالت دارم غلط می‌خورم. این باسرم رو آسفالت الان دقیقاً. بعد چقدر ترمزای خوبی ولی داره. حالا می‌بینی لیفت ماشینو که تو داری بالا، الان که داره یک کم سرعت میری ماشین اتومات لیفتو میاره دوباره پایین. خودش میاره. آره لیفت سیستمو میاره پایین دوباره. دمش گرم. ولی ببین دنده خورش عالیه. صداش وقتی که داخلشی هم خیلی خوشگل‌تره نسبت به اینکه وقتی که بیرونشی خیلی بالاتره. بعدم داستان پورشه چیه؟ چرا همیشه اینجوری یه ساعت میذارن؟ همشون ندارن ولی مثلا توربو همشون دارن. به این میگن کرونو یعنی ساعت. این یه آپشنه که میتونی رو ماشین سفارش بدی، هم ساعت رو بهت نشون میده این ساعت چنده، هم تایم میگیره 60 ثانیه رو. قیمت همین ساعت چقدره؟ اینا بخوای سفارش بدی فکر کنم چیزی حدود 2-3000 یورو. 2-3000 یورو. 2-3000 تا به خودم بده، هر روز میشینم کنارت، ساعت رو هر روز بهت میگم، تایم هم برات میگیرم. تازه چای هم برات میذارم. مهران تایم گیر. ولی امید واقعا میگن پورش 911 حس اون سوپرکارو بهت میده. یه چیز دیگه. آره واقعا دیگه توربو اس. مثلا بیسش توربو اس، بعدش موتور از خود کارخونه پورشه دوباره تقویت بشه. فکر کن چی میشه. قشنگ صدا اگزوز انگار تو گوشمه. خیلی باحاله. بچه‌ها الان بال ماشینو بالا رو آوردم به سمت بالا. خیلی باحاله. خیلی هم سرعتش زیاده. اینو من خیلی دوست دارم. بعد سرعت اگه بری اتوماتیک هم میشه. آره خودش میاد بیرون. سرعت بالا بری خودش میاد بیرون واسه داون فورس که ماشینو یکم فشار بده به پایین. مثلا این لبه هستش جلو که میاد پایین موقعی که دکمه‌شو میزنه واسه اینه که باد نره زیر ماشین. ماشینو بلند بکنه. می‌بینی که ماشین پرس بشه به زمین، از بالا هم بالا میاد و بالا هم دوباره بادو فشار میده به سمت پایین. یه چیز بهت بگم، خشک‌ترین ماشینی که تو زندگیم سوار شدم اینه. واقعا خشک‌ترین. دیگه مثل خود آلمانیاست دیگه، خشکه. نه جدی میگم. ولی این ماشین واقعا پرفکته. یعنی الان دقت کن، تو الان رانندگی بکنی فرمون تو که میگیری یه ماشین دیدی؟ هولی شیت. با 70 کیلومتر یه گاز دادم. وای ماشین میپره. دقیقاً. چقدر خفنه. هولی شیت.
فکرشو نمی‌کردم. فقط 606 اسب بخوره. آره. ولی کاری واسط میکنه که بقیه ماشینا مثلا فراری، لامبورگینی با 700 800 اسب بخور هم نمیکنن. خداییش همون اسم بهم دست داد. آلمانی همیشه میگن اسب بخور پورشه چیز دیگه است. جدی؟ آره. فکر کنم به خاطر خشک بودنم یکم بیشتر حس میشه. من الان حس کردم. حس کردی؟ کجاش حس کردی که خیلی خشکه؟ از پایین. از پایین حس می‌کنی که خیلی خشکه؟ آها. متوجه شدم. خب این نظر خود راجع به پورش چیه؟ پورش همیشه بهترین ماشینا رو میسازه از لحاظ کیفیت، از لحاظ موتور، از لحاظ گیربکس، خب؟ ولی پورش یکم خسته کننده است. پورش همه شکل همن. چه 911 خیلی معمولی بگیری، چه توربو اسشو بگیری. جی تی 3 هم به نظرم خیلی شبیه اینه. همشون شکل همن دیگه. سال هاستم شکل هم، مثلا 30 سال یه شکلن ماشینا. اینش یکم خسته کننده است تو پورش. ولی خب آلمانی‌ها اینو دوست دارن که مثلا میگن خیلی چراغ خاموشه، میدونی؟ آره اینم هست، اینم رسمی. امید چه ساندی هم داره، چه صدایی داره. ساندش عالیه، خیلی خفنه، اصلا صداش عالیه. بعد حالا من تو پورشه ننشستم یه همچین حسی داشته باشم، خیلی خفنه. فرق میکنه با پانامرا. این لامبو نیست نه؟ این لامبو نیست، این پورشه است. پورشه مطمئنی؟ خلاص رو نذاری. Coming in, yeah, flex. I just wanna win, yeah. LA BB who we running with, yeah. 2 2 3 3, I'm on 10 again, yeah. State your name. Big been dope on flame. I just switched the lanes. Damn, he did it again. I just flipped the pain. Stripping and dipping in bass, slab on everything. Swimming, you sinking away, cause I got big racks coming. I put my low racks on it. آقا وارد اتوبان شدیم. امید جان آماده ای که؟ آماده که نیست ولی بریم. وصیت‌نامه کردی. با بعد کسی در افتاد. دقت کردی دیگه مرتب تا نفر اولی که میرونه، اوایلش همیشه من میروندم بهت نشون میدادم. بعد میگفتیم باشه حالا تو بشین. الان میدین چرا؟ چون من پرو شدم دیگه. امید من بهت میگم که شتاب این ماشین یک جوریه واسه اینه که میگم الان ماشین رو حالت اسپورت، الان اسپورت. اوه اسپورت کلاس. گاه الان سرعت من 80 است ولی گاز که میدم این اوه نه واقعا واقعا یواش میره پسر یواش. کل بدنه ماشین داره تکون میخوره. حالا دقت کردی که میری تو اسپورت پلاس این اتومات کرونو هم روشن میکنه واسه تایم گیرو 0 تا 100 میگیره، گرچه که بخوای واسط میگیره تو باید خودت ولی استاپش کنی. بچا اینم براتون تایم هم حتی براتون میاره. بعد خیلی باحال حالت اسپورت پلاسش اصلا انگار یه دنیای دیگه است. یعنی ما تا الان اسپورت میروندیم آره. خب اون حس لامبورگینی بهم دست میداد، حس فراری بهم دست میداد، ولی الان رو حالت اسپورت پلاس یه چیز دیگه است دوباره. خیلی باحاله. آقا جان بریم وارد اتوبان آزاد بشیم که من کارت دارم. فرق پورشه با تمام ماشین‌های دیگه که روندی چیه؟ فرق پورشه خشک بودنش، خیلی ماشین تیزیه، سری میاد و دیگه پورشه دیگه. پورشه. خوش بگم تنها ماشینی که 5 تا کیلومتر اینجوری داره. می‌بینی پشت هم چیده؟ فکر کنم من ماشین دیگه ندیدم اینجوری باشه. اوکی اتوبان بچه‌ها خالی میشه. 180 200 یا 234 رفت. 234 چقدر سریع رفتی. آره خیلی خفنه. ببین الان سرعت 190 شتاب ببین. نگاه با 190 شتابش عالیه. می‌بینی؟ آره فلوپسه نمیخواد بره کنار این. الان رفت. الان دیگه الان وقتشه مهران برو. 300 رو میخوام ببینم. برو 250 اولی شت 270 برای 300 اولین 300 280 290 برو نه 298 مهران مهران 298 رفتی 300 رفتی ببین نزدیک بود اولین 300 بشه. چند تا ماشین از راست اومدن خداییش اینو از دست دادی ها ترسیدی. ببین ریسک نکردم، چند تا ماشین از راست اومدن از لاین راست اومدن وسط، بعد یه ماشین دیگه هم پشت اونا بود منو نمیدیدم. آقا پورشه طلایی زیر پاته کسی جرئت نمیکنه بیاد تو راه. ببین مگه میشه اینو نبینن؟ رکورد من قبل از این 262 تا بوده ولی ببین امید واقعا 290 میرفتم اصلا همه چیز عادی بود. 100% تسلطی رو ماشین. آره این پورشه دیگه ترس نداری. با فراری 300 بری این ماشین میتونی میلرزه. لامبورگینی هم همینه ولی پورش میره. دقیقاً خواستم همین رو بگم. تسلط داشتم، احساس میکردم مثلا دارم 240 با یه لامبورگینی میرم. میگم چقدر قوی بود این ماشین. خیلی سریع رسید. خیلی سریع رسید. دمت گرم مهران. نیم ثانیه مونده بود که به 300 برسی. 3 رو ببینید. 3 0 0 حس چیه تو این ثانیه؟ خیلی آدرنالین بالا
ببین به ندرت میگم تنها ماشینی که تا الان جرأت دارم برم، یعنی جرأت داشتم مثلا امتحان کنم، یکی این بود، یکی هم لامبورگینی اوروس. آره دقیقاً این دو تا. حالا ما راجع به رویزازینا صحبت نمی‌کنیم، چون برای 300 ساخته نشده. اونا رو اصلا مقایسه نکنیم بهتره. ولی این دو تا ماشین واقعا آدم جرأت داره بره. دقیقاً، یعنی خیلی تسلطی رو این ماشینا. مثلا من با فراری یا لامبورگینی آونتادور یا رولتو 300 که میخوام برم، این واقعا خودم یکم میترسم اون موقع همیشه، چون که یکم حس می‌کنی هر آن میتونی کنترل ماشین از دست بدی. ولی پورش نه، پورشه رو همینطوری میری. دمت گرم امید جان. اولین سرعت بالای زندگیمو 298 تا با امید رفتم. بعد تتو بذارم اینجا. 300 که رفتی 300 رو تتو کن. 300 که رفتی 300 بعد یه MID بزن پشته. یعنی چی؟ امید. یه صفرش میشه او. امید نمیخوام بذارم تو برونی. چرا؟ حال میده. خیلی حال میده. بچه‌ها نمیخوام بذارم. من تو فراری SF9 همین حسو داشتم. خیلی خوب. نمیخواستم بذارم تو بشینی. خوب. حالا که تو 298 رفتی، من که زیر 300 نمیتونم برم الان. امید نمیذارم بشینی. جان من اگه بذارم تو بشینی. بچه‌ها بزنیم امید بشینه. گناه داره. تا حالا سواری ماشینا نشده. بیاد بشینه بابا ببینم. از بخت بد من نوبت امیده. میدونی امید من الان چیکار میکنم؟ من وصیت‌نامه‌مو نوشتم یه دونه. ما تو آلمان میدونی اینجوری هم میکنیم و تمام شد رفت. خدایا منو ببخش. میدونی من تو همین جاده رکورد زدم. چقدر؟ با بوگاتی 413 تا رفتم. آره. بچه‌ها امید رکورد 413 تا هم را داشته. فکر کن تو الان نزدیک 300 رفتی. من 300 رو رد کردم، 400 هم رد کردم. بیشتر نرفتی؟ ببین یه چیزی مثلا در حدود 500 متر جلوتر ماشین بود. فکر کن داری سرعت 413 میری. ماشین تا 420 میرفت. میتونستم پر بکنم ولی به ریسکش نمیارزید. رکوردش تو دنیا 417. 417. تو 18 میرفتی رکورد دنیا رو می‌زدی. 2 ثانیه. میتونستم ولی میترسیدم با سرعت 420 مثلا یهو از این ماشین سبقت بگیرم. خیلی خطرناکه. ببین فکر کن چه حالی بهت میداد اگه 300 رو امروز رد می‌کردی. من 400 رو رد کردم. تو اون لحظه که مثلا یه 400 می‌بینی اصلا حال هوای دیگه داری، درکت می‌کنم. امید جان بریم برای 0 تا 100ش. بریم. وای 100 تمام. تمام که نه. نه بس دیگه. میریم. تمام شد. نیست. اولی شت. دیدی ماشین شکل جلوش بلند شد؟ آره یه ذره حس کردم. ولی کلا سرم گیج میره. تو هم اینجوری هستی؟ نه تو الان خودت 300 رفتی. حالا که بغلم میشینی یهو سرش گیج رفت. نه واقعا بچه اون بغل میشینی یه حس دیگه داره. امید خندات پولدارانه است. آره. تمرین کنم. یکم. نه این یکم چیز بود. نه این بد. آخه میدونی چیه؟ از یه حدی به بعد دیگه از ته دلت میخندی. یکی این، دو این که تو مثلا خیلی مشتری میاد برات. نه اینا هم نیست واقعا. من موقعی که میخندم واقعا از ته دلم میخندم. آره اوکی حالا من رو با گریه در خیلی خفنه. 180 تا الان رفت امید. خدا قربون اتوبان‌های آلمان. امید خدا رو شکر. امید نکن مهران. اتوبان شلوغه. هر وقت نشستی بغلم گفتی اتوبان شلوغه. یه بار شلوغه. یه بار شده بشینی بغلم بگی اتوبان شلوغ نیست، گاز بده. همیشه میگی شلوغه. پایتم حاجی. گاز بده. شلوغ نیست. گاز پایتم. واقعا پایتم. برو. دیگه بالاتر از مرگ که چیزی نیست. باریکالله. الان خوشم میاد از آقا واقعا 213 خداییش بچه‌ها شلوغ اتوبان ببینید خودتون. 213 من 298 رفتم. بکش کنار 250 70 80 اوکی 280 هولی این اگه میرم بی ام و جلومونه. شاید امروز رکورد تو بزنی ها. کارش هست. بچه اتوبان خیلی شلوغه خدا رو شکر. متاسفانه اتوبان شلوغه. البته متاسفانه چیه؟ خوشبخت داره. دقت کردی بعض وقتا راننده‌های جلو خیلی عقده‌این؟ بله. مثلا یارو الان با فلوکسش حاضر نیستش راه بده با فولکس واگن بزنه کنار. خیلی اصلا اینجوریه. شاید به خاطر اینه که ماشین اون طلاییه. داره یاد میگیری یا خندتو. تو بود الان؟ آره داره بهتر میشه. عجب پکیجای تمرین لبخند با امید. مهران جان رکورد امروز تو زدی. یس! رسیدیم به اکسیت اتوبان 280 تا 298 مبارکت باشه. امید جان دیگه مهران شوماخر معروفه. چرا MK هستی؟ اگه مهران شوماخری. لقب دومه. اوکی. آره بابا.
امید جان الان یه سوال ازت دارم. دلیل اینکه این ماشین 260,000 تا صاحبش خریده بوده و الان قیمتش 340,000 تا چیه؟ خب ببین این ماشین من بهت گفتم یک از 500 خب تو فکر کن 500 تا بیشتر از این تولید نشده. بعد مثلا سراسر دنیا چقدر پورشه باز هست که دوست دارن یه پورشه تک داشته باشن. خیلی. و به خاطر همین قیمت دست دوش از فابریک گرونتره. مثلا اونی که از فابریک این ماشین رو میگیره خودش مثلا یه سابقه 10-20 ساله تو پورشه داره. خب یعنی همینطوری بهت این ماشین رو نمیدن. یعنی خودش خیلی اینوست کرده رو پروندهش تو پورشه و تونسته این ماشین رو بگیره. یعنی با رزومه خوبش تونسته این ماشین رو بخره و یعنی به همه نمیفروشن. دقیقاً. بعد واسه همینه که افت قیمت نداره. نه یعنی این ماشین طرفدارش بیشتره یا خریدارش بیشتره از اون چیزی که موجوده. درسته. این ماشین شاید تا 10 سال دیگه شاید حتی به 500,000 هم برسه. تا 500,000. آره چرا که نه. بعد امید یه دونه از این ماشینا داره. من تا حالا 3 تا از 500 تا رو فروختم داشتم. دمت گرم واقعا. این سومی از 500 تا که دارم. دمت گرم واقعا. افتخار می‌کنم بهت. مهران جان نظرت چیه؟ میخریش یا نمیخریش؟ امید ببین قیمت هم باید بگی دیگه درسته؟ بعد حساب کنم با قیمتش. آره. میخرم. میخری؟ آره ببین چرا؟ افت قیمت نداره، بیزنسی فکر میکنم. هیچ چیز منفی تقریبا توش ندیدم. صداش خوبه، شتابش عالیه. اباحتش عالیه، ریختش عالیه. ولی خب بگو من دارم ولی یا به نظر من اباحتی که مثلا لامبورگینی اینا بهت میدن این نمیده. مسلما نداره. این ماشینا خب گفتم یک کم بیشتر چراغ خاموشن، لوکیه. آفرین. این چرا؟ مثلا من خودم این ماشین دیدم حد زدم 140 تا پولش باشه. حد نزدم 340 تا باشه. ولی خب پرفورمنسش مثل یه فراریه دیگه. آره دقیقاً. نظر تو چیه؟ تو میخریش یا نه؟ من باشم اگه تنها ماشینم نباشه آره میخرمش. تنها ماشین کوچیک هم هست اینم. آره ولی اگه تنها ماشینم بخواد باشه نه نمیخرم. اوکی پس امیدم ازش اینه که میخرم. چیز بعدی توش دیدی؟ نه فقط خودمونو. امید مصرف بنزین ماشین چقدره؟ الان مصرف ماشین 20.8 بوده تو سن. بچه مصرف ماشین 20.8 یعنی 120 مصرفش هست. 121 هست. 120 با پول بنزین آلمان 140 یورو پول بنزین باید بدی. بیمه‌اش چقدر میشه تقریبا؟ این ماشین زیاد گرون نیست بیمه‌اش. مثلا سالی 2500 یورو در سال. یعنی ماهی تقریبا 250. آره میدونید چرا؟ همین ماشین رو کسی سوار نمیشه زیاد تو اتوبانا. اونایی هم که مثلا این ماشین رو دارن بیشتر آدمای مسنی هستن که واسه بیمه ریسکش کمتره که طرف تصادف بکنه. آره ایول. پس بیمه‌اش ارزونه، سرویس سالی 2000 تا بگو. ببین همون پولیه که تو مثلا با لامبورگینی میدی درسته؟ خیلی گرون گرفته. بچه‌ها اینم از پورشه 911. نظر شما چیه؟ برای ماشین بعدی دیگه چه ماشین رو تست کنید؟